Okay, well, in our studies, we have reached John chapter 21. مطالعاتمون به یوحنا باب 21 رسیدیم. And I heard somebody else talking about this chapter recently. Sorry, brother, could you please repeat that part? I heard another brother talking about this chapter recently. خب شنیدم که یکی دیگر از برادران در مورد این باب اخیراً صحبت میکرد. And he made the observation that the first part of the chapter is about fishing. و این مشاهدات رو داشت که اولین بخش این باب در مورد ماهیگیری هست. And the second part of the chapter is about being a shepherd. و بخش دوم این باب در مورد یک چوپان بودن هست. And those two activities are used as pictures for what the ecclesia should be doing. و این دو فعالیت به عنوان یک تصویر استفاده میشه که یک کلیسا بایستی چه کاری انجام بده. When Jesus called the disciples, the fishermen who were disciples, to follow him, وقتی که عیسی مسیح شاگردانش رو صدا زد به عنوان ماهیگیر که ایشون رو دنبال کنن و پیروی کنن، he said, I will make you fishers of men. به اونها گفت که من شما رو به عنوان کسانی که انسانها رو به اصطلاح جذب میکنن و انسانها رو در دام میندازن، شما رو به این عنوان تبدیل خواهم کرد. So he used the picture of fishing as a symbol for preaching the gospel. بنابراین ایشون تصویر ماهیگیری رو به عنوان یک نمادی برای تبلیغ انجیل و موعظه کردن انجیل استفاده کرد. Jesus described himself as the good shepherd. عیسی مسیح خودش رو به عنوان چوپان خوب توصیف کرده بود. Who cared for the sheep who were part of his flock. که مراقب گوسفندانش بود، گوسفندانی که بخشی از اون به اصطلاح گله ایشون بوده. Being a shepherd is used in the New Testament as a symbol for those who care for the ecclesia. چوپان بودن در پیمان جدید، در عهد جدید به عنوان یک نماد استفاده شده، به عنوان کسی که برای مردمان خودش اهمیت قائل و مراقب اونهاست. So Luke 21 is about John chapter 21 is about one of the occasions when Jesus appeared to his disciples after the resurrection. خب یوحنا باب 21 در مورد یکی از موقعیت‌هایی هست که عیسی مسیح بر شاگردانش بعد از رستاخی ظاهر شد. And it's a way of telling his followers what they must do now that he is going to heaven. و شیوه و راه و روشی است که به شاگردانش بیاموزه که اونها بایستی الان که ایشون داره به آسمان میره چیکار بایستی انجام بدن. They have to be involved in fishing. اونها بایستی درگیر ماهیگیری بشن. That is, they have to be involved in preaching and spreading the gospel. و به این معناست که اونها بایستی مشغول موعظه کردن و به اصطلاح پخش کردن انجیل باشن. And they have to look after the sheep. و اونها بایستی مراقبت کنن از گوسفندان هم. That is, they have to care for the other members of the ecclesia. و به این معناست که اونها بایستی مراقب بقیه اعضای کلیسا باشن. So this incident is a very fitting end to the gospel. و این یک به اصطلاح موقعیت مناسب هست و به اصطلاح یک مأموریت کامل هست در درون انجیل که توصیف شده. Because it's providing instruction to his followers as to what they must do. چرا که این موضوع به شاگردان ایشون دستورالعمل‌هایی رو میده که بایستی اونها چیکار انجام بدن. Now, on this occasion, then Simon Peter decided to go fishing. در این موقعیت شمعون پتروس تصمیم گرفت که به ماهیگیری بره. Could you read John chapter 21 and verse 3, please?
یوحنا باب 21 و آیه 3 رو با هم دیگه میخونیم. شمعون پتروس با آنها گفت پس من به صید ماهی میروم. آنها گفتند ما نیز با تو میآییم. پس بیرون رفته سوار قایق شدند، اما در آن شب چیزی صید نکردند. Oh, about 7 of the 11 remaining disciples went fishing. در حدود 7 نفر از 11 شاگرد باقی مونده عیسی مسیح رفتن سراغ ماهیگیری. So this may have been the first time that Peter went fishing since Jesus called him to be a full-time disciple. این بار احتمالاً اولین باری بوده که پتروس به ماهیگیری رفته از زمانی که عیسی مسیح ایشون رو صدا زده بود که به یک شاگرد تمام وقت تبدیل بشه. At that time, they left everything and followed Jesus. از اون زمان همه چیز رو رها کرده بود و عیسی مسیح رو پیروی کرد. But now that Jesus was raised from the dead and wasn't with them all the time, اما الان که عیسی مسیح از مرگ برخاسته بود و تمام اوقات با اونها نبود، then the disciples were not too sure what to do. شاگردان مطمئن نبودن که بایستی چی کار انجام بدن. So Peter decided to go back to fishing. بنابراین پتروس تصمیم گرفت که برگرده به ماهیگیری. But really, that was a mistake. اما واقعا این یک اشتباه بود. Then Jesus wanted him to continue the work of the gospel to which he had called him. از اونجایی که عیسی مسیح از ایشون میخواست که ادامه بده به کارهای در مورد انجیل، به چیزی که ایشون رو صدا زده بود. And in this miracle, then Jesus redirects Peter back to the work that he wanted him to do. و در این معجزه عیسی مسیح دوباره پتروس رو جهت میده، بهش راهنمایی میکنه به برگشتن به انجام اون کاری که عیسی مسیح ازش خواسته بود از اول. Now, it told us in verse 3 that they were fishing all night, but they did not catch anything. در آیه 3 به ما گفته شد که اونها تمام شب رو مشغول ماهیگیری بودن اما چیزی صید نکردن. Now, you might remember that when Peter was called to be a full-time disciple, بایستی به یاد بیاریم وقتی که پتروس صدا زده شد، ازش خواسته شد که به یک شاگرد تمام وقت تبدیل بشه. he had also been fishing all night and had not caught anything. تمام شب رو ایشون در اون موقع هم تمام شب رو مشغول صید کردن بود و چیزی به دست نیاورده بود. That information is recorded for us in Luke chapter 5. این اطلاعات برای ما در لوقا باب 5 ثبت شده. In Luke chapter 5, then Jesus was using Peter's fishing boat as a place for preaching. در لوقا باب 5 عیسی مسیح قایق ماهیگیری پتروس رو به عنوان مکانی برای موعظه استفاده کرده بود. He was starting to make the connection between fishing and preaching. ایشون داشت شروع میکرد به ایجاد یک ارتباط بین ماهیگیری و موعظه کردن. And that may have been the first time that he used a fishing boat to preach. و امکان داره این اولین بارش بوده باشه که ایشون یک قایق ماهیگیری رو برای موعظه کردن انتخاب میکنه. The people stood in a large crowd on the shore of the lake. که آدم‌ها در یک صف طولانی در کنار دریا ایستاده بودن. And by preaching from the boat and allowing the water to carry his voice, و با موعظه کردن از درون قایق و اجازه دادن به آب که به اصطلاح امواج خودش رو به سمت اون آدم‌ها ببره. then Jesus was able to reach a larger number of people. عیسی مسیح قادر بود که به آدم‌ها و جمعیت بیشتری دسترسی پیدا کنه. And after Jesus Christ had finished preaching, he told Peter to put his nets down to catch fish. و بعد از اینکه عیسی مسیح موعظه کردن رو به تمام رسوند، از پتروس خواست که قلابش رو بندازه پایین و ماهی بگیره. You can find in Luke chapter 5, verse 5, please. میتونیم این رو در لوقا باب 5 و آیه 5 پیدا کنیم که با هم دیگه میخونیم.
شمعون پاسخ داد استاد همه شب را سخت تلاش کردیم و چیزی نگرفتیم، اما چون تو میگویی تورها را در آب خواهیم افکند. That's Simon Peter, says, well, we fished all last night and we didn't catch anything. خب شمعون در اینجا میگه که خب ما همه شب رو تلاش کردیم و چیزی دستگیرمون نشد، ماهی نتونستیم بگیریم. He was telling Jesus that, it's a waste of time to try fishing now because it's not the right time and there aren't any fish about anyway. و به عیسی گفت که این هدر دادن زمانه که الان بخوایم ماهی گیری کنیم، چرا که ماهی الان وجود نداره و زمان مناسبش نیست الان. And if you read Luke chapter 5 and verse 6, please. و اگر لوقا باب 5 و آیه 6 رو بخونیم، وقتی چنین کردند آنقدر ماهی گرفتند که چیزی نمانده بود تورهایشان پاره شود. That it was a big surprise to Peter that when he put the nets down, they were full of fish. و این یک به اصطلاح تعجب بود، برای یک سورپرایز بزرگ بود برای پتروس که وقتی تورشون رو انداختن توی آب، تور پر شد از ماهی. There were so many fish that the nets began to break. ماهی‌ها به اندازه‌ای بودن که اون تور ماهیگیری داشت پاره می‌شد. And the boat began to sink because of the weight of the fish. و قایق هم داشت به اصطلاح پایین‌تر می‌رفت به خاطر وزن ماهی‌ها. And they had to signal to another boat to come and help them to get all the fish to land. و به یک قایق دیگر علامت دادن که بیان و اونها رو کمک کنن که ماهی‌ها رو به ساحل برسونن. Now, Simon Peter had a great respect for Jesus Christ. شمعون پتروس احترام بسیار زیادی برای عیسی مسیح قائل بود. But he thought that he knew more about fishing than Jesus Christ did. اما اینگونه فکر می‌کرد که ایشون در مورد ماهیگیری بیشتر از عیسی مسیح می‌دونه. But in that miracle, then he learns that Jesus Christ knew more than Peter about everything. اما در این معجزه فهمید که عیسی مسیح از ایشون بیشتر می‌دونه در همه چیز. And he had a changed attitude to Jesus Christ after that. و طرز فکرش رو در مورد عیسی مسیح بعد از اون تغییر داد کامل. And Jesus asked him to become a disciple full time. و عیسی مسیح ازش خواست که به یک شاگرد تمام وقت تبدیل بشه. And so if we go back to John chapter 21, خب برمیگردیم به یوحنا باب 21. Again we are reading about Simon Peter being in a fishing boat. و دوباره در مورد شمعون پتروس میخونیم که درون یک قایق ماهیگیری هست. And again we find that he has not caught anything. و دوباره اینگونه یافت میشه در اینجا که شمعون پتروس هیچ ماهی نتونسته بگیره. And in the morning Jesus Christ was standing on the shore of the lake. و صبح اون روز عیسی مسیح در به اصطلاح لبه اون دریاچه ایستاده بود. But they couldn't recognize him, perhaps because of the distance. اما اونها قادر نبودن که ایشون رو تشخیص بدن، احتمالاً به خاطر فاصله زیادی که ازش داشتن. So could you read John chapter 21 verses 5 and 6 please? یوحنا باب 21 آیات 5 و 6 رو با هم میخونیم. او با آنها گفت ای فرزندان چیزی برای خوردن ندارید؟ پاسخ دادند نه. گفت تو را به جانب راست قایق بیاندازید که خواهید یافت. ایشان چنین کردند و از فراوانی ماهی قادر نبودند تو را به درون قایق بکشند. Once again Jesus told them to put down the net. دوباره عیسی مسیح از اونها خواست که تو رو داخل آب بندازن. And once again the net was full of fish. و دوباره این تور ماهیگیری پر از ماهی شد. Now could you read verse 7 please? آیه 7 رو با هم دیگه میخونیم. شاگردی که عیسی دوستش می‌داشت به پتروس گفت خداوند است. شمعون پتروس چون شنید که خداوند است در دم جامه خود را گرد خویش پیچید، زیرا آن را از تن به در آورده بود و خود را به دریا افکند.
The other disciple, who was John, شاگرد دیگر عیسی مسیح که در اینجا یوحنا بوده at once realized it must have been Jesus Christ. تشخیص داد که این بایستی عیسی مسیح باشه Because of the sudden miracle of many fish. به خاطر معجزه ناگهانی گرفتن تعداد بسیار زیادی ماهی And when he made that point to Peter, وقتی این نکته رو به پتروس یادآوری کرد و بهش گفت Peter didn't wait to help with the fish. پتروس به اصطلاح منتظر نبود که کمک کنه ماهی ها رو بیارن بالا Peter just wanted to get to Jesus Christ as quickly as he could. پتروس فقط میخواست که سریعتر به سمت عیسی مسیح بره و نزد ایشون باشه He jumped into the sea in order to get there more quickly. ایشون پرید درون دریا به خاطر اینکه زودتر به ایشون برسه And the other disciples who were left came behind in the ship, dragging the big net of fish behind them. و بقیه شاگردان که باقی موندن تور ماهیگیری رو درون قایق ایستاده بودن و تور ماهیگیری رو تلاش میکردن که داخل قایق بیارن Now, when we read about many fish, it reminds us of another place in the Bible. وقتی که در مورد ماهی‌های زیادی میخونیم ما رو به یاد مکان دیگری در کتاب مقدس میندازه I'm thinking about Genesis and chapter 48. در مورد پیدایش و باب 48 من فکر میکنم In Genesis chapter 48, Jacob is blessing the sons of Joseph. در پیدایش باب 48 یعقوب پسر یوسف رو برکت میده So he's blessing two of his grandsons. یعقوب دو تا از به اصطلاح نوه‌های خودش رو برکت میده And he asks God to bless them with the blessing of Abraham. و از خدا میخواد که اونها رو برکت بده با برکات ابراهیم It's Genesis chapter 48, verse 16, please. پیدایش باب 48 آیه 16 هست که با هم دیگه این آیه رو میخونیم و فرشته‌ای که مرا از هر بدی رهانیده است این پسران را برکت دهد نام من و نام پدرانم ابراهیم و اسحاق در ایشان تداوم یابد و در وسط زمین بسیار کثیر گردند So Jacob asks that the name of Abraham, the name of Isaac, and the name of Jacob should be associated with those boys. خب یعقوب درخواست کرد دعا کرد که نام ابراهیم و نام اسحاق و به اصطلاح نام خودش با این پسران باشه And Abraham, Isaac, and Jacob were the three men in the book of Genesis who had received important promises from God. ابراهیم، اسحاق و یعقوب آدم‌های مهمی بودن که در پیدایش وعده‌های بسیاری بهشون داده شده. So Jacob was asking that those boys should become part of the promises. و یعقوب در اینجا داره دعا میکنه درخواست میکنه که اون پسرها هم بخشی از این وعده ها باشن. And he said, let the boys grow into a multitude. و در اینجا داره دعا میکنه و میخواد که این پسران ایشون برکت داشته باشن و در وسط زمین بسیار کثیر گردن. But in the Hebrew language, it says this. در زبان عبری این گونه میگه. It says, let them grow in number in the same way as fishes grow in number. این گونه میگه در زبان عبری که این فرزندان این دو پسر تعدادشون به اندازه‌ای گسترش پیدا کنه که ماهی ها تعدادشون گسترش پیدا میکنه. You know, sometimes when you see fish, they are there in a great quantity, all swimming together.
وقتی که ماهی ها رو ما میبینیم به تعداد بسیار زیاد با همن و در یک جهت دارن به اصطلاح درون آب شنا میکنن. So Jacob was saying, well, let the family of these boys become bigger in the same way as fish grow into very large groups. بنابراین یعقوب اینگونه دعا میکنه که خانواده این پسرها گسترش پیدا کنه، بزرگتر بشه به همان نسبتی که تعداد ماهی ها افزایش پیدا میکنه در زمین. So a large number of fish is a picture of the large family that will be the fulfillment of God's promises. بنابراین تعداد زیاد ماهی ها تصویری از اون خانواده متعدد و پرتعدادی هست که این وعده ها رو تحقق میبخشه. And men and women can join that family when they place their faith in Jesus Christ. و زنان و مردان میتونن به این خانواده بپیوندن وقتی که ایمانشون رو بر عیسی مسیح قرار میدن. So that you know, when men and women join Jesus Christ, they become part of the multitude who the promises spoke about. بنابراین وقتی زنان و مردان به عیسی مسیح ملحق میشن بخشی از اون سرانجامی میشن که اون وعده ها در مورد صحبت کرده. Because of the work of gospel preaching. به خاطر کارهای موعظه کردن انجیل. And that's why Jesus no doubt thought it was a good picture to use fishing as a picture for preaching. و این به خاطر این بود که عیسی مسیح فکر میکرد که این یک تصویر خوبی هست که ماهیگیری رو به عنوان موعظه کردن تصویر بسازه ازش. And it's why when the disciples saw the great number of fishes, they were reminded that the work that Jesus wanted them to do was to preach the gospel. و وقتی که شاگردان تعداد بسیار زیادی ماهی رو دیدن اونها رو به یادآوری بهشون میکرد که کارهای عیسی مسیح از اونها میخواد که اونها موعظه کنن. So John 21, can we read verse 11 please? برگردیم به یوحنا باب 21 و آیه 11 رو با هم دیگه بخونیم. شمعون پتروس به درون قایق رفت و تور را به ساحل کشید. تور پر از ماهی‌های بزرگ بود به تعداد 153 ماهی و با اینکه شمار ماهی‌ها بدین حد زیاد بود تور پاره نشد. So we're told that the fish were very big fishes. به ما گفته شده که تعداد ماهی‌های بزرگی بودن. And we're told that there were 153 of them. و ما گفته شده که 153 ماهی هم بودن. So it's unusual for the Bible to give us a detail like that. غیر معموله برای کتاب مقدس که جزئیاتی به این حد رو به ما بده. So you know we wonder what the Bible is telling us by recording that there were 153 very big fish in that net. و تعجب میکنیم که کتاب مقدس میخواد به ما چه بگه که این 153 ماهی که در درون این تور بوده رو ثبت کرده. It's interesting that the word multitude that we read in Genesis 48. این جالبه که واژه کثیر شدن که در پیدایش باب 48 خوندیم is a word that occurs 153 times in the Hebrew Bible. کلمه‌ای هست که در کتاب عبرانیان در کتاب مقدس به زبان عبری 153 بار تکرار شده. So it seems to make another connection to the fact that this is the multitude. These fish were representing the multitude who would become the family of God by receiving the promises. و به گونه دیگر به ما داره میگه که این ماهی ها تبدیل به یک کثرتی از افرادی میشن که به خانواده خدا میپیوندن. It's also interesting that in many ancient languages, different letters also carry a number value.
و همچنین جالبه که در بعضی از زبانهای باستانی کلمات حروف متفاوت اعداد متفاوتی رو شامل میشن و با خودشون دارن. So that if you count the number or you add up the number that is associated with the phrase sons of God, بنابراین اگه اعدادی رو جمع بزنید که با عبارت پسر خدا همترازه، then the value of the letters when they're added up comes to 153. ارزش عددی اون ارقام وقتی با هم دیگه جمع میشن میشه 153. And it's another indication that these fish are representing the people who become the believers. و دوباره علامتی است که این ماهی ها بیان کننده کسانی هستند که تبدیل به ایماندار میشن. It reminds us of the beginning of John's gospel. ما رو به ابتدای انجیل یوحنا میبره و یادآوری میکنه بهم. In John chapter 1 verses 11 and 12, please. یوحنا باب 1 آیات 11 و 12 رو با هم می‌خونیم. او به ملک خیش آمد ولی قوم خودش او را نپذیرفتند، اما به همه کسانی که او را پذیرفتند این حق را داد که فرزندان خدا شوند، یعنی به هر کس که به نام او ایمان آورد. So that at the beginning the gospel tells us that Jesus Christ came to the Jews and the Jews did not accept him. در ابتدا انجیل به ما میگه که عیسی مسیح به سمت یهودی ها آمد و یهودی ها ایشون رو نپذیرفتند. But for those who did believe, they were given the authority to become sons of God. اما به کسانی که ایمان آوردن بهشون اقتدار داده شده، اجازه داده شده که تبدیل به پسران و فرزندان خدا بشن. The believers, when they are baptized, become part of God's family. و ایمانداران که وقتی غسل تعمید گرفتن بخشی از خانواده خدا میشن. And these fish are representing the people who would become believers. و این ماهی ها بیان کننده نماینده کسانی هستند که ایماندار میشن. The disciples were being reminded that their work was about preaching, not fishing on the Lake of Galilee. و شاگردان بهشون یادآوری شده که کار اونها در مورد موعظه کردن هست، نه ماهیگیری کردن در دریای جلیل و اطراف جلیل. Did you notice the end of John 21 and verse 11? توجه کردید به انتهای یوحنا باب 21 و آیه 11؟ It says that there were these very large fish in the net, but the net did not break. به ما میگه که ماهی‌های بیشماری و بزرگی درون این تور بود اما تور پاره نشد. So that is again just makes us think about Luke chapter 5. و این دوباره به ما یادآوری میکنه که در مورد باب 5 بهش نگاهی بندازیم. In Luke chapter 5 it told us there were all those fish in the net, so much so that the net was breaking. در لوقا باب 5 به ما میگه که از اونجایی که تعداد بسیار زیادی ماهی درون تور بود، تور پاره شد. But in John 21 there's a lot of very big fish, but the net is not breaking. اما در یوحنا باب 21 تعداد بسیار زیادی ماهی درون تور بوده اما تور پاره نشده. Well, in Luke chapter 5 as we saw, Peter was called to be a disciple. در لوقا باب 5 همونطور که دیدیم پتروس ازش خواسته شده، دعوت شده به اینکه یک شاگرد تبدیل بشه. At that time he had a lot to learn about Jesus Christ and about his work. و در اون زمان مسائل بسیار زیادی بوده که در مورد عیسی مسیح و کارهایشون بیاموزه. He wasn't really ready to do the work of preaching the gospel. ایشون واقعا آماده کارهای موعظه کردن کتاب مقدس نبود. And that was indicated when his net started to break. و این گونه نشان داده شد این موضوع وقتی که تور ایشون داشت آماده شروع شد که پاره بشه. Peter wasn't prepared for the miracle that Jesus Christ performed. پتروس هنوز آماده اون معجزه‌ای نبوده که عیسی مسیح به انجام رسوند.
Jesus made so many fish it come into the net and the net started to break. و با معجزه عیسی مسیح ماهی‌های بسیار زیادی وارد تور شدن و تور شروع کرد به پاره شدن. But in John chapter 21, it is 2.5 years later. اما در یوحنا باب 21 2.5 سال بعدش هست. It's after the resurrection of Jesus Christ. بعد از رستاخیز عیسی مسیح است. Peter's understanding of Jesus Christ and his work has grown through that period. و درک و فهم پتروس از عیسی مسیح در طول این دوران گسترش یافت و زیاد شد. And now he is ready to become the preacher that he will be in the Acts of the Apostles. که موضوع در اعمال رسولان هم بهش پرداخته شده. And so to indicate that Peter is now ready, the nets did not break. و اینگونه نشان داده میشه که پتروس که الان آماده است این تور دیگه پاره نمیشه. The disciples are equipped to do the work that Jesus wants them to do. و شاگردان مجهز به اون چیزهایی هستن برای انجام دادن کارهایی که عیسی ازشون می‌خواست انجام بده. Now, when they came to the shore from the boat, وقتی که به سمت ساحل اومدن از به اصطلاح یک طرف رودخانه اومدن از با اون قایق، then let's just read verse 9 of John 21. یوحنا باب 21 آیه 9 رو با هم دیگه بخونیم. چون به ساحل رسیدن دیدن آتشی با زغال افروخته است و ماهی بر آن نهاده شده و نان نیز هست. That Jesus Christ had already made a fire and was cooking fish. عیسی مسیح از قبل آتشی رو به اصطلاح به پا کرده بود و داشت ماهی به اصطلاح کباب می‌کرد. He didn't need to wait for the fish that they had caught. ایشون نیاز نداشت که منتظر ماهی‌هایی باشه که اونها گرفتن. He had made his own preparations to receive the disciples. ایشون خودش به اصطلاح تدارکات لازم رو دیده بود که شاگردانش وقتی میرسن آماده باشه. So that when the disciples came to shore, Jesus was ready to feed them. و وقتی که به اصطلاح شاگردان به سمت ساحل رسیدن عیسی مسیح آماده باشه که به اونها غذا بده. Could you read verse 13 please? و آیه 13 رو با هم دیگه میخونیم. عیسی پیش آمده نان را برگرفت و با آنها داد و نیز ماهی را. So Jesus gave them bread and fish for a meal. عیسی مسیح نان و ماهی رو برای به عنوان وعده غذایی به اونها داد. Well, does that remind you of another time in the ministry of Jesus? این شما رو به یاد زمان دیگری در طول وزارت عیسی مسیح میندازه. Do you remember the time when Jesus fed 5,000 people? بیاد میاری وقتی که عیسی مسیح 5,000 نفر رو غذا داد. And he was able to feed them using just a little bit of bread and a few fishes. و این کار رو با به اصطلاح کمی نان و چند تا ماهی انجام داد. And on that occasion, then it was a miracle that picked up ideas from the Old Testament. و در اون موقعیت یک معجزه بود که ایده رو از عهد عتیق و قدیم برداشت میکنه. Which indicated the way in which God would provide for the needs of his people. و نشون دهنده این شیوهی هست که خدا برای نیازهای مردمانش به اصطلاح چیزهای رو مهیا میکنه. And God has provided for his people in giving Jesus Christ. و خدا با از طریق دادن عیسی مسیح برای مردمان خودش تدارک دیده و مهیا ساخت. So when Jesus fed the disciples with bread and fish in John 21, بنابراین وقتی عیسی مسیح شاگردانش رو در یوحنا باب 21 با نان و ماهی غذا داد،
then it would have reminded them of the time that he fed 5,000 people. ما رو به یاد زمانی میندازه که ایشون 5000 نفر رو غذا داد. And on that occasion, Jesus shared the bread and fish and multiplied them by a miracle. و در اون موقعیت عیسی مسیح نان و ماهی رو به اشتراک گذاشت و به وسیله یک معجزه اون رو چندین برابر کرد. And he gave the food to his disciples to give to the multitude of people. و به عنوان غذا به شاگردانش داد که اون رو به کثرت جمعیت برسونن و بده که اونها بتونن غذا بخورن. The disciples were involved in sharing the provision that Jesus Christ made. و اون شاگردان به اصطلاح فعالیت کردن و درگیر پخش کردن اون غذا بودن که عیسی مسیح تدارک دید. It was again an indication of what their work would be. و دوباره یک نشانی از اون کارهایی بود که اونها بایستی انجام میدادن. To share the provision that God had made in Jesus Christ with others. که اون به اصطلاح مسائل و موضوعاتی رو که خدا از طریق عیسی مسیح مهیا ساخته با دیگران به اشتراک بذارن. So again, with the details of this miracle, they were being reminded about what they should do. و با جزئیات این معجزه یادآوری میشه بهشون که چه کاری بایستی انجام بدن. The need to share the knowledge that they had received with others. که نیاز به اشتراک گذاشتن دانشی که اونها با دیگران دریافت کردن. So that other people might have the opportunity to share the blessing of salvation. که دیگران هم بتونن اون فرصتی رو داشته باشن که برکات نجات رو و به اصطلاح بخشودگی گناهان رو با دیگران به اشتراک بذارن. After they'd eaten, Jesus talked to Peter. وقتی که اونها نان و ماهی رو خوردن، عیسی با پتروس صحبت میکنه. Could you read John chapter 21 and verse 15, please? یوحنا باب 21 و آیه 15 رو با هم دیگه میخونیم. پس از صبحانه عیسی از شمون پتروس پرسید: ای شمون پسر یوحنا، آیا مرا بیش از اینها محبت میکنی؟ او پاسخ داد: بله سرورم، تو میدانی که دوستت میدارم. عیسی به او گفت: از بره‌های من مراقبت کن. So Jesus asked Peter a question. خب عیسی از پتروس سوالی پرسید. And Peter gave him an answer. و پتروس بهش پاسخی داد. Yes, of course I love you. البته که دوست دارم. And so Jesus told him to care for the lambs, for the young sheep. و عیسی مسیح بهش گفت که مراقب بره‌هاش باش. So Peter was now being told about the other part of the work that believers should do. خب الان دیگه پتروس بخش دیگری از کارهایی که ایمانداران بایستی انجام بدن رو بهش گفته شد. That believers should behave like a shepherd. که ایمانداران بایستی مثل یک چوپان رفتار کنن. And that those with knowledge and experience should help other brothers and sisters to grow. که اونهایی که داره دانش و تجربه هستن بایستی کمک کنن، یاری بدن بقیه برادران و خواهران رو که اونها هم به اصطلاح رشد کنن. They would enter into the work of Jesus as a shepherd. که اونها هم درون فعالیت عیسی مسیح وارد بشن به عنوان یک چوپان. By caring for other believers. که مراقب بقیه ایمانداران باشن. Both in terms of helping them to grow in knowledge and understanding. همچنین اونها رو بهشون کمک کنن که از نظر دانش و درک و فهم رشد پیدا کنن. And giving them practical support if necessary. و همچنین حمایت‌های عملی رو بهشون بدن زمانی که نیاز دارن و ضروری. But Jesus asked the question, Peter, do you love me? اما عیسی مسیح سوالی رو از پتروس میپرسه، میگه که پتروس آیا منو دوست داری؟ Because Peter could only do that work if he loved Jesus Christ. چرا که پتروس این کار رو تنها زمانی میتونه انجام بده که عیسی مسیح رو دوست داشته باشه. Because that work is done to reflect the love that Jesus Christ has shown to others. چرا که این کار به عنوان بازتاب اون محبتی انجام میشه که عیسی مسیح به دیگران نشون داده و برای دیگران داشته. If we appreciate the love of God
which he has shown to us in Jesus Christ. اگر ما محبت خدا رو که در عیسی مسیح به ما داده شده و نشون داده شده رو ازش قدردانی کنیم و قدرش رو بدونیم، then we will want to show that love to others. ما هم تلاش میکنیم که اون محبت رو نسبت به دیگران هم داشته باشیم و به دیگران نشون بدیم. Now, when Jesus asked Peter if he loved him, وقتی که عیسی مسیح از پتروس میپرسه که آیا ایشون رو دوست داره، then he used a word that speaks of the love of God and the love of Jesus Christ. از کلامی استفاده میکنه که در مورد محبت خدا و محبت عیسی مسیح سخن میگه. It's a word that describes the love of God which provides for the salvation of men and women even though they do not deserve it. کلامی هست که توصیف میکنه محبت خدا که برای زنان و مردان نجات رو مهیا میسازه حتی اگه اونها سزاوار این نجات نباشن. But when Peter replied, he used a different word for love. اما وقتی که پتروس پاسخ داد، واژه متفاوتی برای محبت و عشق و دوست داشتن استفاده کرد. He used a word which describes the love that someone has for their friends. از واژه استفاده کرد که محبتی رو نشون میده که یک فرد برای دوستش اون محبت رو قائله. Before Jesus Christ was crucified, Peter had been very confident. قبل از اینکه عیسی مسیح مصلوب بشه، پتروس بسیار اعتماد به نفس داشت. Peter had said that he was ready to die with Jesus Christ if that was necessary. پتروس گفت که آماده است که با عیسی مسیح بمیره اگه ضروری باشه. But as Jesus told him, when he was placed under pressure, he denied Jesus 3 times. اما از اونجایی که عیسی مسیح بهش گفت، وقتی که پتروس زیر فشار واقع شد، 3 بار عیسی مسیح رو انکار کرد. And now he was more cautious. و اکنون بسیار محتاط‌تره. He wasn't ready to claim that he could do everything in the service of Jesus Christ. ایشون آماده نبود که به اصطلاح ادعا کنه که هر آنچه که لازمه برای خدمت به عیسی مسیح انجام میده. Now, verse 16, please. آیه 16 یوحنا باب 21 رو با هم دیگه میخونیم. بار دوم عیسی از او پرسید: ای شمعون پسر یوحنا، آیا مرا محبت میکنی؟ پاسخ داد: بله سرورم، میدانی که دوستت میدارم. عیسی گفت: گوسفندان مرا شبانی کن. And again, when Jesus asked him the second time, he used the same word for love that he had used the first time. دوباره وقتی عیسی مسیح برای دومین بار ازش پرسید، همون واژه برای محبت و عشق رو استفاده کرد که در بار اول به کار گرفت. And again, Peter used a slightly different word for love. Again, the love for friends when he answered. و دوباره پتروس واژه متفاوتری نسبت به عیسی مسیح رو استفاده کرد برای محبت و دوست داشتن، یعنی واژه‌ای که بیانگر محبت به یک دوسته. And Jesus gave him a slightly different command. و عیسی مسیح دستور نسبتاً به اصطلاح نسبتاً متفاوتی رو به پتروس داد. That he should act as a shepherd to the sheep. که ایشون بایستی به عنوان یک چوپان برای نسبت به گوسفندان رفتار کنه. On the first occasion, he told Peter to give food, to give grass to the young sheep. در بار اول، موقعیت اول، عیسی مسیح بهش گفت که به اصطلاح بره‌های ایشون رو مراقب باشه و بهشون غذا بده یا ازش مراقبت کنه. But now he tells him to act as a shepherd to all the sheep. اما الان ازش میخواد که به عنوان یک چوپان مسئولیت تمامی گوسفندانش رو قبول کنه و مراقبشون باشه. So as well as helping those who are young and those who are new to the ecclesia, then believers also have to show leadership to all their members. I'm sorry, brother, I just lost you. Okay, so as well as showing care and helping the young sheep to grow in knowledge.
که مراقب نه تنها مراقب بره ها باشه و بهشون کمک کنه که در دانش و به اصطلاح اطلاعات کتاب به اصطلاح اون دانشی که به عیسی مسیح بهشون داده به اونها کمک کنه که اونها رشد کنن و گسترش پیدا کنن. Then believers also need to show an example to all the other believers. همچنین ایمانداران نیازمند این هستند که نمونه‌ای باشن برای بقیه ایمانداران. And now can you read verse 17 please? الان بریم آیه 17 رو با هم دیگه بخونیم. بار سوم عیسی به او گفت ای شمعون پسر یوحنا آیا مرا دوست می‌داری؟ پتروس از اینکه عیسی سه بار از او پرسید آیا مرا دوست می‌داری آزرده شد و پاسخ داد سرورم تو از همه چیز آگاهی تو می‌دانی که دوستت می‌دارم. عیسی گفت از گوسفندان من مراقبت کن. So Jesus asked the question the third time. عیسی مسیح این سوال رو برای بار سوم پرسید. So it reminds us that Peter had denied Jesus Christ 3 times. این به ما را یادآوری میکنه که پتروس عیسی مسیح رو برای 3 بار انکار کرد. And now Jesus asks him, does he love him 3 times? و الان عیسی مسیح 3 بار ازش میپرسه که آیا ایشون رو دوست داره یا نه. As if Jesus is restoring Peter from the 3 times that he failed. از اونجایی که مثل اینکه عیسی مسیح داره پتروس رو از اون 3 باری که شکست خورد و به اصطلاح عیسی مسیح رو انکار کرد داره به اصطلاح نجات میده و دوباره به این رو مثلا به عنوان یک تصفیه حساب داره مقایسه میکنه. But Peter became grieved that Jesus was repeatedly asking him, did he love him? اما پتروس از اینکه عیسی مسیح 3 بار ازش میپرسه که آیا ایشون رو دوست داره آزرده میشه. He said, Lord, you know everything. You know that I love you. میگه سرورم تو همه چیز رو میدونی که دوست دارم. But Jesus has just changed what he said when he asked the 3rd time. اما عیسی مسیح اون چیزی رو که گفت وقتی که برای بار سوم ازش پرسید رو تغییر داد. That instead of using the word that speaks of the love of God, he used the word for love that Peter had been using. به جای اینکه از واژه استفاده کنه در مورد که در توصیف و تفسیر محبت خدا رو داره در معناش، عیسی مسیح از واژه استفاده کرد که پتروس ازش استفاده میکرد به معنای محبت کردن به یک دوست. As if he was making it easier for Peter to say yes. به گونه‌ای که داره برای پتروس این مسئله رو آسان‌تر میکنه که پتروس بتونه بله بگه. He said, Peter, do you love me with the love of a friend? که بهش میگه پتروس تو منو دوست داری با اون دوست داشتنی که یک دوست میتونه داشته باشه. And Peter said, of course, you know that I do. که پتروس بهش میگه بله البته میدونی که دارم. And Jesus said, give grass to my sheep. که عیسی مسیح بهش میگه که مراقب گوسفندان من باش. So that the disciple through Peter were being directed towards that work of feeding and shepherding that they have to do for other believers. بنابراین شاگردی پتروس این گونه هدایت شد برای مراقبت کردن، برای چوپانی و به اصطلاح مراقبت کردن از بقیه ایمانداران. That's the other key activity that believers should be doing while they prepare for the coming of Jesus Christ. این یکی دیگر از فعالیت‌های ویژه و کلیدی است که ایمانداران بایستی قادر باشن انجام بدن زمانی که خودشون رو برای بازگشت عیسی مسیح آماده می‌کنن. Could you read John 21 verses 18 and 19 please? یوحنا باب 21 آیات 18 و 19 رو با هم می‌خونیم. آمین آمین به تو میگویم زمانی که جوانتر بودی کمر خیش بر می‌بستی و هر جا که می‌خواستی می‌رفتی، اما چون پیر شوی دست‌هایت را خواهی گشود و دیگری کمر تو را بربسته به جایی که نمی‌خواهی خواهد برد. عیسی با این سخن به چگونگی مرگ اشاره می‌کرد که پتروس با آن خدا را جلال می‌داد. سپس عیسی به او گفت از پی من بیا. So Jesus made a prophecy about what would happen to Peter. خب عیسی مسیح در اینجا داره یه پیشگویی انجام میده برای اینکه اون اتفاقی که برای پتروس خواهد افتاد. That when he was older,
men would take him to a place that he would not choose to go. اینکه وقتی که پیرتر میشه به اصطلاح آدم ها اون رو به جایی میبرن که پتروس خودش انتخاب نمیکنه برای رفت. And we understand that Peter also was crucified by the Romans later on in his life. و ما میدونیم که پتروس همچنین توسط رومیان در بعدها در زندگیش مصلوب شد. Peter had said, "Yes, I am ready to die with you." پتروس گفت بله من آمادم که باهات بمیرم. And Jesus said, "No, you are not ready. You are going to deny me 3 times this same night." و عیسی مسیح بهش گفت نه تو آماده نیستی، همین امشب من رو 3 بار انکار خواهی کرد. But now Peter was a more humble man. اما اکنون پتروس آدم فروتن‌تری هست. He wasn't ready to make bold claims. آماده نیست که به اصطلاح وعده‌های آنچنانی بده. But he had been prepared by Jesus Christ for the work that Jesus wanted him to do. اما آماده شده توسط عیسی مسیح برای کارهایی که عیسی مسیح ازش می‌خواست انجام بده. And Jesus was saying, Peter, you are now able to do what you claimed you could do before. و عیسی مسیح بهش میگه پتروس الان قادری اونچه که قبلا ادعا کردی که انجام بدی رو انجام بده. You are going to die for me. که به خاطر من خواهی مرد. And Jesus Christ said to him, follow me. و عیسی مسیح بهش میگه که از من پیروی کن. And for Peter, that meant following even to dying for Jesus Christ in the way that Jesus Christ had died for others. و این برای پتروس به این معنا بود که عیسی مسیح رو پیروی کنه، حتی به شیوهی که عیسی مسیح مسئول شده به خاطر کارها و چیزهایی که عیسی مسیح ازش میخواد. Jesus Christ asks each of us to follow him. و عیسی مسیح از تک تک ما خواسته که ایشون رو پیروی کنیم. He asks us to die with him. و از ما میخواد که باهاش بمیریم. For most of us, that does not mean a literal death. برای بیشتر ما این به معنی یک به اصطلاح مرگ تحت لفظی نیست. But it means that we have to apply the principles of the death of Jesus Christ in our own daily lives. اما به این معناست که ما بایستی اون اصول مرگ و رستاخیز عیسی مسیح رو در زندگی روزانمون به کار بگیریم. It means that we have to try and kill certain parts of our character and behavior. این به این معناست که ما بایستی تلاش کنیم که بخشی از اون شخصیتمون و منشمون رو بکشیم. The parts that are not like Jesus Christ, the parts that God does not like. و اون بخشایی که خدا نمیخواد و اون بخشایی که مثل عیسی مسیح نیست. Every day we have to try and put to death bad behavior. هر روز ما بایستی تلاش کنیم که به اون رفتارهای بد و به اصطلاح اون افکار بد خودمون اونها رو بکشیم و نابود کنیم. So that we can allow the new life of Jesus Christ to develop in each of us. که بتونیم حیات جدید رو در عیسی مسیح در خودمون برای خودمون اجازه بدیم که در تک تک ما گسترش پیدا کنیم و رشد کنیم. And we can direct our activities to preaching and to supporting other believers. و میتونیم که بتونیم فعالیتامون رو هدایت بدیم برای موعظه کردن و حمایت کردن از بقیه ایمانداران. Well, the last part of the chapter tells us that there was another disciple following Jesus and Peter as they had their conversation. بخش دیگری از کتاب این باب ما در مورد به اصطلاح بقیه شاگردان میگه که یک گفتگویی با عیسی مسیح داره. And that was the disciple John who God used to write this gospel. و اون شاگرد یوحنا هست که خدا به کار برده که این انجیل رو بنویسه. Jesus had spoken about the death of Peter in later times. عیسی مسیح در مورد مرگ پتروس در به اصطلاح در ادامه صحبت کرده. Peter saw John and said, well, what about John? What about this man? و پتروس یوحنا رو دید و به عیسی مسیح گفت در مورد یوحنا چی؟ در مورد این آقا چی؟ And Jesus said, well, what has that got to do with you? و عیسی به پتروس گفت خب یوحنا به تو چه ربطی داره؟ If he continues until I come, what difference does that make to you?
و اگه ایشون ادامه بده تا زمانی که من برمیگردم چه تفاوتی با تو خواهد داشت؟ Well, some people in the first century thought that that meant that John would not die before Jesus Christ returned. بعضی آدما تا در اون قرون اول اینگونه فکر می‌کردن که یوحنا تا زمانی که عیسی مسیح برمیگرده نخواهد مرد. But that's not what Jesus Christ meant. اما این چیزی نبود که عیسی مسیح منظورش باشه. Jesus Christ was telling Peter he needed to think about himself. عیسی مسیح به پتروس داشت این رو میگفت که پتروس نیازه که به فکر خودش باشه. That he had to focus on his own life and how he could use his own life to follow Jesus Christ. که نیازه که ایشون تمرکزش رو بر زندگی خودش به کار بگیره و فکر کنه در مورد اینکه چطور میتونه زندگی خودش رو به گونه‌ای سپری کنه که در اون راستای عیسی مسیح باشه. And that meant helping other disciples. و این به معنی کمک و یاری کردن بقیه شاگردان هم هست. But not being overly concerned about what would happen to them. اما نه به این معنا که به اصطلاح بخواد بفهمه چه اتفاقی برای اونها میفته. He needed to focus on himself and make sure he was doing the right thing. نیاز بود که ایشون تمرکزش بر روی خودش باشه و اطمینان حاصل کنه که ایشون داره کار درست رو انجام میده. Sometimes, we can give other people a lot of attention. بعضی مواقع ما نمیتونیم به بقیه توجهات زیادی داشته باشیم. We can get worried because we think that they are doing better than us. اما میتونیم نگران باشیم چرا که فکر میکنیم اونها بهتر از ما دارن عمل میکنن. Or we can get worried because we think they are behaving badly. و میتونیم نگران باشیم چرا که فکر میکنیم اونها دارن بد رفتار میکنن. But at the end of the day, each of us are responsible for our own lives. اما در انتها هر کدوم از ما مسئول زندگی خودمون هستیم. And it's for what we do with the knowledge that we have and the opportunity of our own lives that we will appear before the judgment seat. و اون با اونچه که ما با اون دانشی که داریم و اون فرصتی که بهمون داده شده در مقابل صندلی قضاوت حاضر میشیم. And we mustn't allow other people to distract us. و ما نبایستی به بقیه این اجازه رو بدیم که به اصطلاح افکار ما رو به اصطلاح تحت تاثیر قرار بدن. We have to focus on doing what is right ourselves. نیازه که تمرکز داشته باشیم به انجام دادن اونچه که برای خودمون درست. And John just finishes by confirming that everything he has written is true. و یوحنا در انتها این بخش رو به پایان میرسونه با تاکید کردن بر آنچه که هر آنچه که ایشون نوشته درست. He's given us a wonderful gospel to tell us about the Lord Jesus Christ. که ایشون یک انجیل شگفت انگیزی رو به ما داده که در مورد سرور عیسی مسیح برامون سخن میگه. To allow us to understand him better and to relate to him. که به ما اجازه بده که ایشون رو بهتر بفهمیم و خودمون رو با ایشون مرتبط کنیم. So that we have the information that we need to follow Jesus Christ. که ما اون اطلاعاتی رو که نیاز داریم برای پیروی کردن عیسی مسیح در دست داشته باشیم. And to be ready when he returns. که آماده باشیم وقتی که ایشون باز میگن. Which we know he will do very soon. ما میدونیم که به زودی این اتفاق خواهد افتاد. Well, thank you, Brother Salman, for all your help. You're welcome, brother. Are there any questions, or would anybody like to say anything before we finish? قبل از اینکه جلسه رو پایان بدیم اگه سوالی هست بفرمایید. با عرض سلام عذرخواهی میکنم. من یه سوال دارم از این مبحث امروزمون جدا هست و می‌خواستم بپرسم که عیسی مسیح وقتی که میاد چه شرایطی باید ما داشته باشیم؟ یعنی دنیا در چه شرایطی باشه که عیسی بیاد؟ مثلا دنیا به هم ریخته باشه، جنگ باشه، یا چه شرایطی هست پیش نیازش که عیسی مسیح بیاد؟ There's a question about when Jesus Christ comes back. What is the situation in which conditions are required? There should be chaos in the world, or how it is going on, in which situation he will come back?
Okay, so the Bible gives a number of indications about the return of Jesus. کتاب مقدس چند موضوعی رو در مورد بازگشت عیسی مسیح به ما داده. It talks about a world that is very troubled, در مورد جهانی که درگیر مشکلات و به اصطلاح گرفتاری‌های زیادی with wars and with famines and with diseases. با جنگ‌ها، با قحطی‌ها، با خشکسالی‌ها و با بیماری‌ها دست و پنجه نرم می‌کنه. And a world that is troubled by man's bad behavior. و جهانی که با رفتار بد انسان درگیر. And we can see all of those things happening in the world in which we live. و ما همه اینها رو می‌تونیم ببینیم الان در جهانی که داریم زندگی می‌کنیم. It gives us a major sign that we are in the time that is leading up to the return of Jesus. این علائم مشخصی رو به ما میده در مورد زمانی که بازگشت سرور عیسی مسیح رخ میده. And that sign is the fact that the nation of Israel, after many years being scattered, are once more in the land that they were in Bible times. اینه که ملت بنی اسرائیل بعد از سالیان سال که به اصطلاح بیخانمان بودن دوباره در سرزمین خودشون سکونت پیدا میکنن. And there are many prophecies about what would happen to Israel at that time. و پیشگویی بسیاری وجود داره که چه اتفاقی برای اسرائیل در اون زمان میفته. And the things that we are seeing in the world at this time relate to those prophecies. و اون چیزایی که در اکنون داریم میبینیم در جهان امروز میبینیم به اون پیشگویی‌ها مربوطه. The Bible talks about an invasion of the land of Israel. کتاب مقدس در مورد تهاجم حمله به سرزمین اسرائیل می‌نویسه و به ما میگه. But we don't know exactly at which point Jesus Christ will return. اما ما دقیق نمیدونیم در کدام مرحله عیسی مسیح باز میگه. Because we don't know whether Jesus Christ will gather together the believers and those who have heard the gospel to judge them. چرا که نمیدونیم آیا عیسی مسیح ایمانداران و کسانی که انجیل رو به اصطلاح شنیدن رو جمع میکنه دور هم و اونها رو قضاوت میکنه. Before that invasion or afterwards. قبل از این حمله به اسرائیل یا بعد از حمله به اسرائیل. So we can see a lot of signs that indicate the return is close. و بنابراین ما علائم بسیاری رو می‌بینیم که نشون دهنده این هست که بازگشت عیسی مسیح بسیار نزدیک. But we can't say whether or not anything else must happen before Jesus actually comes. اما نمیتونیم بگیم که آیا چیز دیگری نیازه که اتفاق بیفته قبل از اینکه عیسی مسیح بازگرده یا نه.